همه قوم‌ها این را بشنوید، ای تمامی ساکنان جهان گوش فرا دهید. از عام و خاص، از بینوا و توانگر جملگی دهان من حکمت را بیان می کند. تفکر دلم فهم را جاری می سازد. گوش خود را به مثلی می سپارم و معمای خویش را به آوای چنگ شرح می دهم. چرا در روزهای بلا ترسان باشم؟ آنگاه که شرارت خیانتکاران احاطه ام کند. به یقین کسی فدیه جان برادر خویش نتواند داد، زیرا فدیه جان انسان گرانبهاست و هیچ بهایی کافی نخواهد بود تا انسان جاودانه زنده بماند. زیرا می‌بینیم که حتی حکیمان نیز می‌میرند و جاهلان و ابلهان جملگی هلاک می‌شوند و ثروت خویش به دیگران وامی‌گذارند. اما آدمی در توانگریش بر جا نخواهد ماند. آدمی در توانگریش بر جا نخواهد ماند و او همچون چارپایان را ماند که از میان می روند. این است سرنوشت آنان که جاهلانه بر خویشتن توکل دارند. و سرانجام آنان که از لابه‌گویی‌های خویش خرسندند. چون بینی کسی توانگر شود و شوکت خانه اش افزون گردد، تو را باکی نباشد، زیرا چون بمیرد چیزی با خود نخواهد برد و شوکتش همراه او فرو نخواهد رفت. هرچند در زمان حیات خویشتن را مبارک پندارد و هرچند چون کامروا باشی همگان تو را می ستایند، و اما به جرگه پدران خود خواهد پیوست که روشنایی را دیگر هرگز نخواهند دید. یهوه خدای خدایان سخن میگوید و زمین را از محل طلوع آفتاب تا محل غروبش فرا میخواند. از صهیون که کمال زیبایی است خداوند تجلی می کند. خدای ما می آید و خاموش نخواهد ماند. آسمان را در بالا فرا می خواند
و زمین را تا بر قوم خود داوری کند. آسمان ها دادگری او را اعلام می کنند، زیرا خداوند خود داور است. ای قوم من بشنوید تا سخن گویم. من خدا هستم، خدای تو. به سبب قربانی هایت نیست که توبیخت می کنم. قربانی های تمام سوز تو همواره در نظر من است. قربانی های تشکر به خدا تقدیم کن و نذرهای خویش را به آن متعال ادا نما. در روز تنگی مرا بخوان، در روز تنگی مرا بخوان. من تو را بیرون خواهم کشید و تو مرا جلال خواهی داد. آری، من تو را بیرون خواهم کشید و تو مرا جلال خواهی داد. اما به شریر خدا چنین می‌فرماید: تو را چه که فرایض مرا بیان کنی و عهد مرا بر زبان رانی؟ چرا که از تأدیب من بیزاری و کلام مرا پشت گوش می‌اندازی؟ دهان خویش به بدی می‌گشایی و زبانت را به فریب عادت داده ای. دهان خویش به بدی می‌گشایی و زبانت را به فریب عادت داده ای. به سخن گفتن بر ضد برادرت می نشینی و بر فرزند مادرت افترا می زنی. این کارها را کردی و من خاموشی گزیدم. پس پنداشتی که من نیز چون توام. اما حال تو را توبیخ خواهم کرد. حال تو را توبیخ خواهم کرد و تقصیراتت را در برابر دیدگانت خواهم گسترد. ای فراموش کنندگان خدا، این را دریافت کنید: آنکه قربانی‌های تشکر تقدیم می‌کند مرا حرمت می‌دارد و آنکه راه خویش می‌پاید نجات خدا را به او نشان خواهم داد. آری، خدایا بر حسب محبت خود مرا فیض عطا فرما. خدایا لکه خون را از وجود من پاک کن. ای خدایی که خدای نجات من هستی و زبانم عدالت نجات بخش تو را خواهد سرایید. خداوندگارا لبانم بگشا تا دهانم
ستایش تو را بیان کند. خداوندگارا لبانم بگشا تا دهانم ستایش تو را بیان کند. قربانی های پسندیده خدا روح شکسته است. خدایا دل شکسته و توبه‌کار را خوار نخواهی شمرد. آری، دل شکسته و توبه‌کار را خوار نخواهی شمرد. آمین. به دعایم گوش فراده، به من گوش بسپار و اجابتم فرما. در شکایت خود بیقرارم و ناله برمی آورم از آواز دشمن و بیداد شریران، زیرا که رنجم می دهند و خشمگینانه بر من دشمنی می ورزند. دل در سینه‌ام به درد آمده، و ترس و لرز مرا در بر گرفته. با خود گفتم کاش مرا بالهای کبوتر بود تا پرواز کرده می آسودم. آری، به دور دست ها می گریختم و در صحرا مأوا می گزیدم. به سوی پناهگاهی می شتافتم، به دور از تندباد و طوفان. خداوندگارا شریران را هلاک کن و زبانشان را مشوش گردان، زیرا که در شهر خشونت و نزاع می بینم. روز و شب بر حصارهایش می گردند و جنایت و شرارت در درون آن است. ویرانگری در میان آن غوغا می کند و ظلم و تقلب از میدان آن دور نمی شود. اما من خدا را می خوانم و خداوند مرا نجات می دهد. شبانگاه و بامداد و نیمروز شکوه و ناله می کنم و او صدایم را می شنود. جانم را از جنگی که بر من برپا شده است به سلامتی فدیه می دهد. نگرانی خود را به خداوند بسپار، که او تکیهگاه تو خواهد بود. او هرگز نخواهد گذاشت پارسایان جنبش خورند. آری، او هرگز نخواهد گذاشت پارسایان جنبش خورند. خدایا مرا فیض عطا فرما، زیرا جان من در تو پناه می جوید.